دوستان یه ایراد شایعی که توی موتور EF7 به چشم می‌خوره، مخصوصا توی فصل گرما که کولر میگیری، خطای میسپایر یا همون عدم جرقه‌زنیه. یعنی چی؟ یعنی شما وقتی در حال حرکت هستید و کولر رو میگیرید، گاهی ماشین شروع میکنه به سه کار کردن و با یه بار خاموش و روشن کردن مشکل برطرف میشه. دوستان اگه این ایراد رو برطرف نکنید، آسیب جدی میرسونه به پیستون ماشینتون و باعث میشه که موتور ماشین بیاد پایین. حالا ایراد کار کجا؟ دوستان ایراد کار توی رسیستیم اصلی EF7 نه. شما اگه دقت کنید پشت هر کوئلی 4 عدد رسیستیم وارد میشه که تبدیل میشه به یه سوکت. یعنی 16 عدد سیممون تبدیل میشه به 4 تا سوکت. دوستان این به مرور بر اثر گرما ضعیف میشه و شما با یه عوض کردن یه دسته سیم مشکلتون برطرف میشه. ولی اگر این کارو نکنید باعث میشه که موتور ماشینتون بیاد پایین.